امروز چه ماجراجویی داریم؟ یه سفر هیجان انگیز با آفرود. واقعیتش اینه که هیجان انگیزترین نوع سفر یه نوع ماجراجویی توی طبیعت، روی رملای کویر یا تو جنگل‌ها و کوهستان‌های سحرآمیز سفر با آفروده. اگه اهل چالش جاده‌های پرپیچ و خم و شیبدار و گلالود نیستین، احتمالاً این سفر یکی از کلافه کننده ترین سفرها برای شماه. اما اگه این نوع ماجراجویی‌ها رو کابوس نمیدونین و از سر و کله زدن با کمک فنر و پیچ و مهره و تجهیزات فنی دیگه کاملا لذت میبرین، این نوع سفر مخصوص به شما. آفرود یه اصطلاحه برای توصیف دور شدن از جاده‌های آسفالت و هموار و به جاش رفتن به جاده‌های کنار مزرعه و کرانه رودخونه‌های خروشان و باتلاق‌های مختلفه و در کل به معنی مسیرهای صعب العبوره. و یکی از ملزومات این نوع سفر همین آفروده، یعنی خودروهای دو دیفرانسیلی. کلن آفرود سواری یه مهارتیه که باید حتما توش تجربه داشته باشین و در کنارش تجهیزات لازم و ضروری حتما همراهتون باشه. اصلا نباید توی تجهیزاتش از تجهیزات ارزون قیمت و معمولی استفاده کنی، چون اینجا دیگه بحث مرگ و زندگیه. بعدش هم همین تجهیزاتش بسته به جایی که میرین، کویر یا طبیعت یا جاهای مختلف، باز این تجهیزات عوض میشه. برای رفتن به جاده های گلالود بهترین لاستیک با آجهای بزرگه. من پیشنهادم به شما اینه که حتما گروهی سفر کنید. بعد این چند سال اخیرم خیلی از تورهای گردشگری تور آفرود برگزار میکنن. یه نکته مهم دیگه در مورد این نوع سفر اینه که اون راننده آفرود باید اون مجوزات لازم رو از جاهای مختلف بگیره تا بهش اجازه بدن. یکی از نکته هایی که باید حتما بهش توجه کنیم این احترام و مراقبت از محیط زیسته. به خاطر اینکه ما وقتی وارد طبیعت و اون جاهای بکر میشیم، خب معمولا اونجا خیلی آدم رفت آمد نمی کرده و خیلی منطقه بکره و اون طبیعتش و اون حفظش از همه چیز مهمتره. پس باید حتما سعی کنیم که کمترین رد و از خودمون اونجا به جا بذاریم. حالا باید بهتون بگم که ایران مثل همیشه جز مقصداییه که برای این نوع سفر هم خیلی مناسبه. شما میتونین با آفرود سفر کویری داشته باشین، سفر به دل کوه و کنار دریا و جاهای مختلف رو داشته باشین. حالا با من همراه باشین. میخوام بهتون بگم که توی ایران کدوم مناطق بکر هست که میتونین اونجا سفر داشته باشین. یکی از جذابترین سفرهای کویری پارک ملی کویره که مسیر قصر بهرام به مرنجابه. کاروانسرای مرنجاب و اون رملای جذاب این کویر یکی از جذابترین مناطق ملی و تاریخی و طبیعی ایران محسوب میشه و در کنارش هم یه جزیره سرگردان وجود داره که در دل دریاچه نمک اونجا هم هست. یکی از جاهای جذاب دیگه اصفهان و سمنان مسیر کاشان به تنگه ظلماته و جزء مناطقیه که حتما باید با تورای گردشگری برید. یکی از جذابترین استانهای ما استان کردستانه و مسیر مریوان به بانه جزء مناطقیه که میتونین توش آفرود سواری رو تجربه کنید. مریوان یه شهر زیبا و مرزیه که میتونین علاوه بر این که طبیعت گردی میکنین، از بازارهای اونجا هم اجناس خوبی رو خریداری کنین و جاذبه های تاریخی و طبیعی مثل قله های مرتفع، بسترهای آب طبیعی، دره‌های سرسبز هستش. جاهای دیگه‌ای مثل اورامانات، مقبره پیر شالیار یا تپه قلعه ننه بخشی از دیدنی‌های مریوانه. یکی از
جاهای جذاب دیگه دره زبان مار به ریگ یلانه. یکی از علتهای نامگذاری این زبان مار به خاطر همینه که وقتی که عکس هوایی گرفتن اینجور به نظر میرسید که این مسیر در انتهای خودش 2 شاخه میشه که خیلی شبیه زبان ماره. کویرلوت هم به عنوان اولین منطقه طبیعی در ایران در فهرست یونسکوه. این منطقه هم جز منطقه‌ای که خیلی با احتیاط آدم باید بهش سفر کنه و خبری از جاده اونجور چیزا نیست و با کمک GPS و کمک‌های راهنماهای محلی میشه اون اطراف رو گشت زد. پس باز هم تاکید میکنم که حتما با تور گردشگری و به صورت گروهی این تجربه رو انجام بدین، وگرنه متاسفانه میبینین که چند وقت یه بار خبر از گم شدن و ناپدید شدن یه سری گردشگرها توی کویر همیشه خبراش هست. جدا از این آفرود سواری، یه آسمون زیبایی کویرلوت داره که حتما باید با خودتون کیسه خواب ببرین تا شب بتونین اونجا اقامت داشته باشین و از آسمون پرستاره‌اش حسابی کیف کنین. باید بگم که شبای کویر شبای بسیار سردیه، پس حتما لباس گرمم همراه خودتون داشته باشین. سیستان بلوچستان جز جاهاییه که من هر موقع میخوام ویدیوهای مختلف ضبط کنم یه جایی داره که بالاخره ما گذرمون به سیستان بلوچستان میخوره و امیدوارم که گردشگری توی این منطقه روز به روز رشدش بیشتر بشه. یکی از جاهای جذاب سیستان بلوچستان کوههای مریخیشه. این کوهها از نوع سنگهای رسوبی هستن و به اعتقاد کارشناسا طی میلیون‌ها سال و در اثر فرسایش‌های بادی و آبی به وجود اومدن. توی اینجا میتونین یه کمپ خیلی خاطر انگیز و به یاد موندنی داشته باشین و در کنارش هم از سواحل‌های مختلفش مثل ساحل زیبای عمان و اون اسکله ها و دریاچه های عجیب و خاصش حسابی لذت ببرین. کویر ریگ جنوب به مثلث برمودا ایران میشناسن. این منطقه جز مسیرهای صعب العبوره که مرز بین اصفهان و سمنانه. متاسفانه علیرغم اینکه خب مکانهای خیلی بکر و زیبایی داره، به خاطر اون باتلاق‌های شنیش خیلی ها رو به کام مرگ کشونده. علاوه بر این داستانه افسانه‌ای زیادی هم در مورد ریگ جن میگن، مثلا اسمش ترسناکه. کویرنوردی تو این منطقه هم یک برنامه 2-3 روزه محسوب میشه. اگر خواستین که به این منطقه سفر کنین، پیشنهاد من اینه که از شهر چوپانان که در شمال شرقی استان اصفهانه مبدأ مناسبی برای شروع آفرود سواریه. خب حالا تا اینجا بهم بگین که این مناطقی که بهتون گفتم و چقدر خودتون میشناختین، چقدر اونجا رفتین، اصلا تجربه های جذاب و زیباتون رو برای من بگین دیگه. و اینکه دوست دارم بهم بگین که دوست دارین براتون از چه نوع سفرایی بگم. آخرین جایی که میخوام بهتون بگم استانهای اردبیل و گیلانه، یعنی مسیر نئور به سوباتان. دریاچه نئور یکی از مقاصدیه که برای سفرهای تابستونی خیلی گزینه مناسبیه و بین 2 شهر اردبیل و خلخاله. عمق این دریاچه حدود 5 متره و علاوه بر پرسه زنی و پیاده روی و عکاسی و پرنده نگری که توی ویدیوی قبلی در موردش براتون صحبت کردم، کوهنوردی و طبیعتگردی و اسکی روی یخ هم توی فصل زمستون میتونه جز جاذبه های اینجا باشه. و در کنار اون خیلی از عاشقای ماهیگیری و کسایی که به دوچرخه سواری کوهستانی علاقه دارن به این مناطق سفر میکنن. پس وقتی دارین به این منطقه با آفرود سفر میکنین، تجهیزات دیگه هم با خودتون ببرین که حسابی تجربه های مختلفی رو داشته باشین. در آخرم میخوام بهتون بگم که آفرود سواری جز تجربه هاییه که میتونین در کنارش مهارت های جدید یاد بگیرین و چون به مناطق بکر و دست نخورده سفر میکنیم،
این باعث میشه که اونجا به جاهای ناشناخته و اتفاقهای ناشناخته هم برخورد داشته باشیم. پس خودتون رو برای یه سفر هیجان انگیز و در عین حال پر ریسک آماده کنید. تا ماجراجویی بعدی، خداحافظ.